خب برای مونتاژ فلنژ آب ما باید سه قطعه رو روی هم اسمبلی یا مونتاژ بکنیم. خب حالا اینسرت کامپوننت رو انجام میدیم، میریم تو بروز که رفتیم میایم خود واتر فلنج رو انتخاب میکنیم. این واتر فلنج رو انتخاب میکنیم به این شکل. حالا یه ذره کوچیکش میکنیم، دوباره میریم روی کامپوننت فرانت پلان آف فلنج رو انتخاب میکنیم. اوپن میاد اینجا به این شکل رو تایید میکنیم، دوباره فلنج رو انتخاب میکنیم. باید این با این به اصطلاح موازی باشه. موازی رو اول انتخاب میکنیم، تایید که موازی شد. دوباره میریم روی ایزومتریک تایید کردیم، دوباره کوینساید این رو با این کوینساید میکنیم، تایید که کردیم. دوباره این صفحه رو با این کوینساید میکنیم. کاملا تایید شده. بعد از اینکه تایید شد میریم بالا، تاییدش میکنیم. insert component بروز که کردیم میایم upper cover of flange رو انتخاب میکنیم. اینه که انتخاب کردیم به این صورت. بعد میایم روی میتی که انجام دادیم، میایم این کانسنتریک رو انجام میدیم، یعنی هم مرکز میکنیم. این ایج هست کلیر، اینو با این هم ایج میکنیم هم مرکز میکنیم. تایید که شد. دوباره این صفحه رو با این کوینساید میکنیم. تایید که شد. میریم کاملا رو انجام میدیم، تایید میشه. حالا اینا اسمبل شده. مهره ها رو میریم توی دیزاین لایبرری، تول باکس، اد این، میریم تو دین. خب میریم توی بولت، میایم هگزاگون ساکت رو انتخاب میکنیم. هگزاگون بولت و اسکرو رو انتخاب میکنیم. خب هگزاگون ساکت هد دین 912 رو انتخاب میکنیم. میاریم میکشیم اینجا به این صورت. اینو که انتخاب کردیم، این رو M8 انتخاب میکنیم. M8 انتخاب میکنیم. اینم 20 انتخاب میکنیم. اینم 20 سیمپل 5 دین 912 M8 20 هم تایید میکنیم. تایید که شد رو تایید میکنیم به این صورت. دوباره اینو میچرخونیم، روتیت میکنیم اینو. خب تایید که شد. اینو میریم رو میت، این رو با این هم میت میکنیم، اینو تاییدش میکنیم. دوباره این صفحه رو با این کوینساید میکنیم. تایید شد. کاملا تایید میشه. میریم روی لینیر کامپوننت، سرکولر کامپوننت انتخاب میکنیم.
خب روی این ایجش رو این ایج رو انتخاب میکنیم 360 درجه 8 رو انتخاب میکنیم کدوم رو انتخاب میکنیم اینو خب این اینستنس تو اسکیپ رو اینو عملا حذفش میکنیم این حالا تایید شد دوباره میریم روی هگزاگون هد 12912 رو انتخاب میکنیم تایید که شد این M20 M6 رو انتخاب میکنیم M6 رو انتخاب میکنیم M6 رو که انتخاب کردیم 16 میلیمتر این 16 میلیمتر انتخاب میکنیم سیمپل فهم M6 16 تایید کی شد خب دوباره میریم روی موو کامپوننت تایید کی شد دوباره روتیت میت خب این میت میره تایید میشه دوره این صفحه رو با این کوینساید میکنیم تایید شد حالا تایید میریم رو لینیر کامپوننت پرن این خط رو انتخاب میکنیم عملا این 3 میلیمتر باید باشه 3 میلیمتر شد این دوتا اینو انتخاب میکنیم به این صورت دوره X Y رو انتخاب میکنیم با 3 میلیمتر این هم دوتا تایید میشه خب این تایید شده بعد از اینکه تایید شد ما میتونیم روی کلیک راست کنیم بریم رو موشن منیجر رو انتخاب میکنیم میریم روی این انیمیشن ویزارد نکست اینو دوتا انتخاب میکنیم نکست همون فینیشد این حالا از اینجا تا اینجا به عنوان 10 ثانیه به ما اینو چرخش میده خب توشو نگاه کنین اینا خب تایید میشه به عنوان اسمبلی 2